یکی از دوستان نقل میکرد که در جده بوده، در مسجد جامع اونجا خطبه میخونده روز جمعه درباره نوارهای مبتذل. یک تاجر بزرگی که شرکت‌های بزرگ این تولید نوار همش نوار مبتذل بوده، از قضای ربانی تو اون مسجد بوده. خیلی از جوانای ما هستن صلیب گردنشونه اما تو صف نماز هستن. خیلی وقتا شده تا به سجده میریم و رکوع یک دفعه یک پاکت ونستون میفته تو سجدگاه از تو جیب یک برادری با فندقش با کبریتش. الله اکبر خم میشه، میگه سبحان ربی العظیم، از اون طرف پاکت ونستون هم میفته تو سجدگاهش. خیلی ها نمیفهمن چی کار میکنن. این شیخ خطبه خوندن، دوستان نقل میکردن، میگه آنچنان در این تاجر فیلم فروش تأثیر گذاشت که مسلمان بود، اونجا بدنش لرزید، توبه کرد که این شخص چقدر عامل فتنه و فساد برای امت اسلامی شده و از این راه داره امرار معاش میکنه و کسب درآمد میکنه و تجارتش رو حساب نابودی سرمایه های امت اسلامی داره توسعه میده. اونجا میگه به خود آمد، بیدار شد، آهی کشید، توبه کرد، دستور داد که کل اون شرکت فیلم سازیش همش شه و تولید فیلم و سیدی های مبتذل و نوارهای مبتذل همه بسوزونند. یکی گفت که چه جایگزینش چیز دیگه ضبط بکنی، گفت هیچی نمیخوام، توبه نصوح یا رب. خیر در همه هست، بعضی موقع غافل میشویم. اول سال جدیده، چه برنامه خوبی، چه جوانای خوبی شما دارید. کل این برنامه‌ای که امشب 3-4 هزار نفر آدم نشستن اینجا و درگیر این مراسم هستن، ما تو ورودی شهر که وارد شدیم به این میدان بیاییم دیدیم که طایفی دامادشون جلو بود، کل طایفه پشت سرش با صلوات می آمدن. از اون طرف یه داماد دیگه، از اون طرف یه داماد دیگه، کل طایفه دنبالش. فضا همش پر از صلوات شده. نگذارید که این ام الخبائث وارد زندگی شما بشود. از تجارتش بگذرید. خیری درش نیست که بگم که من بگم از خیرش بگذرید. خیری نداره که شما از خیرش بگذرید. شرش، از شرش بگذرید. شرش رو وارد زندگیتون نکنید. طاقت شر مشروب رو ندارید. هیچ جامعه‌ای طاقت شر موادی و مایه‌ای که نفرین خدا و رسول خدا و کل فرشتگان خدا و مؤمنین بر اونه و زمین و زمان بر اونه، طاقت شر این شیء نفرین شده رو ندارن. از زندگی خودتون و فرزندانتون و از تجارتش دست بکشن و رو به خدا بیاورن. خدا اونها رو از در غیب روزی میدهد.